سلام. در این آموزش قرار 0 تا 100 نصب هوش مصنوعی تولید عکس فلاکس رو به زبان خیلی ساده یاد بگیرید. کار خیلی آسونیه و این آموزش برای همه مناسبه و سطح دانش شما هر قد باشه فرقی نمیکنه. بعد از دیدن این آموزش شما نیاز به هیچ آموزش دیگه‌ای نخواهید داشت. من در ابتدا یه سری توضیحات در مورد مدل‌های تولید عکس میدم و بعد میریم سراغ آموزش نصب. یه مدلی وجود داشت به نام استیبل دیفیوژن. متاسفانه کیفیت استیبل دیفیوژن در تولید بعضی از عکس‌ها افتضاح بود. بعد یه مدلی اومد به نام فلاکس. فلاکس در حال حاضر 4 تا نسخه ازش وجود داره. 2 تا فلاکس پرو و یک فلاکس دیو و یک فلاکس اشنل. نسخه های پرو فلاکس یعنی فلاکس 1 و 1 پرو و فلاکس 1 پرو رایگان نیستن در حال حاضر، اما فلاکس دیو و فلاکس اشنل رایگان هستن. فلاکس اشنل کیفیت مناسبی نداره، اما از طرفی عکس رو زودتر تولید میکنه. فلاکس دیو کیفیت بیشتری داره، اما زمان بیشتری طول میکشه تا عکس شما آماده بشه. فلاکس های پرو یه مقداری از فلاکس دیو کیفیتشون بیشتره. این فلاکس 1 و 1 اخیراً عرضه شده. من تو مقایسه هایی که انجام دادم تفاوت زیادی بین فلاکس 1 و 1 پرو و فلاکس 1 پرو ندیدم، اما این سه نسخه یعنی فلاکس 1 و 1 پرو و فلاکس 1 پرو و فلاکس دیو کیفیت بهتری نسبت به فلاکس اشنل دارن. پس من کاری به فلاکس اشنل ندارم و مستقیم میرم فلاکس دیو رو نصب کنیم. ببینید این سه عکس با ورودی‌های یکسان با سه مدل فلاکس اشنل و دیو و پرو ساخته شدن. همونطور که می‌بینید دیو و پرو جزئیات بیشتری نسبت به اشنل دارن. خب بریم سراغ نصب فلاکس. برای اجرای مدل فلاکس شما نیاز به یک محیط دارید. حالا این محیط چی است؟ شما داخل این محیط مدل فلاکس رو قرار میدید و ورودیتون رو مینویسید و عکس رو تولید میکنید. ببینید مثلا من اینجا ورودیم رو مینویسم، هرچی میخوام بنویسم و بعد روی جنریت کلیک میکنم و تصویرم تولید میشه. ما در حال حاضر دو تا محیط خیلی معروف داریم. یکیش مدل فورج هست که در تصویر میبینید و خیلی کار کردن باهاش آسونه، و یکی هم محیط کانفیو آی هست، اما راه اندازیش یک کوچولو پیچیده تره، اما فرقی نمیکنه. همه کارهایی که فورج میتونه کنه کانفیو آی میتونه انجام بده و همه کارهایی که کانفیو آی میتونه انجام بده فورج میتونه انجام بده. ما در این آموزش قراره از فورج استفاده کنیم. چرا؟ به این دلیل که خیلی راه اندازیش آسان تره و همینطور تو تستایی که من انجام دادم فورج با کامپیوتر من سازگارتر بوده و احتمالاً با کامپیوتر شما هم سازگارتره. اگر علاقه‌مند به کانفیو آی بودید میتونید تو کامنت ها درخواست بدید. آموزش کانفیو آی به زبان ساده هم قرار میدم، اما در هر صورت میتونید همین الان سرچ کنید. دوستان دیگه آموزش با کانفیو آی رو گذاشتن، اما من شخصا فورج رو ترجیح میدم چون محیط ساده تر و روونتری داره. برای نصب فورج شما باید به این لینکی که روی صفحه می نویسه برید که داخل توضیحاتم قرارش دادم و وارد این صفحه گیت هاب بشید. وقتی که وارد صفحه گیت هاب شدید بیاین این قسمت نوشته اینستالینگ فورج. ببینید سه تا گزینه به شما داده. شما همینی که کنارش نوشته ریکومندد رو دانلود میکنید، روش کلیک کنید و بزنید این فایل رو دانلود کنید. حالا چرا سه تا گزینه گذاشته؟ چون بعضا پیش میاد مثلا این نسخه برای شما کار نمیکنه، شما میذارید نسخه قبلترش رو نصب میکنید. اگر یه وقت برای شما این اتفاق افتاد میتونید از نسخه های قبلترش استفاده کنید. شما همین نسخه‌ای که کنارش نوشته ریکومندد رو دانلود میکنید. خب من قبلا این فایل رو دانلود کردم. شما فایل رو باز میکنید و داخل کامپیوترتون یه جایی از فشرده سازی خارجش میکنید. من میزنم اکسترکت تو، مثلا داخل درایو F یه پوشه میسازم، حالا اسمشو هر چی دوست داریم میذاریم و اوکی میکنیم تا فایلمون خارج بشه. بعد از اینکه از فشرده سازی خارج شد شما وارد پوشتون میشید و اینجا روی آپدیت کلیک میکنید. یه چند دقیقه صبر میکنید که فورجتون آپدیت بشه. ممکنه با توجه به سرعت اینترنتتون زمان بیشتری طول بکشه. مشکلی نیست، شما صبر کنید تا کامل بشه. بعد از اینکه کامل شد این رو میبندید و نصب فورجتون به پایان رسید. حالا که ما محیطمون رو نصب کردیم باید بیایم مدل فلاکس رو روش نصب کنیم. همونطور که میدونید مهمترین چیز برای هوش مصنوعی کارت گرافیک کامپیوتر شماست. هر چقدر گرافیک شما قوی تر باشه برای استفاده هوش مصنوعی مناسب تره. ببینید دوستان عزیز، اگر گرافیکتون زیر 4 گیگابایته من توصیه میکنم اصلا بیخیالش بشید. چرا؟ چون برای تولید عکس با ابعاد 500 در 500 پیکسل ممکنه شما نیاز باشه 10 تا 20 دقیقه صبر کنید. حالا تصور کنید که اگر بخواید یک عکس با ابعاد 1000 در 1000 بسازید ممکنه 1 ساعت تا 2 ساعت طول. پس عملاً کارت گرافیک شما اگر کمتر از 4 بود اصلا پیشنهاد نمیکنم.
اگر کارت گرافیک شما حافظش 4 گیگ هست باز هم مشکل دارید، اما اگه بخواید تست کنید یا اینکه بخواید ببینید هوش مصنوعی چجوری روی کامپیوتر به صورت آفلاین کار میکنه، میتونین عکس‌هایی با ابعاد پایین تولید کنید که آموزشش رو در ادامه خدمتتون میگم. کارت گرافیک 6 گیگابایت هم بد نیست. اگر سری گرافیک شما مدل‌های 3000 و 4000 انویدیا باشه نسبتا مناسبه برای این کار. مدل گرافیک من 3070 عادی هست با 8 گیگابایت ویرم و یک عکس 1000 در 1000 رو یه چیزی بین 30 تا 50 ثانیه میسازه و برای من زمان قابل قبولیه. مدل‌های 3060 یک عکس 1000 در 1000 رو بدون هیچ تنظیمات خاصی بین 1 تا 5 دقیقه میسازن و گرافیک های ضعیف‌تر ممکنه تا 10 دقیقه، 20 دقیقه و 50 دقیقه هم طول بکشه. خب من مرحله مرحله بهتون میگم باید چه کار کنید. خب حالا که فورج رو نصب کردیم عملا 90% کار ما تموم شد و فقط کافیه که با توجه به توضیحاتی که الان میدم یه سری فایل رو دانلود کنید، یه 2-3 تا فایل رو دانلود کنید، بکشید داخل پوشه های فورج و فورج رو اجرا کنید و تمام. هوش مصنوعی فلاکس نصب شده و میتونید خیلی راحت عکس بسازید. اما این توضیحاتی که قراره بدم خیلی مهمه. ببینید دوستان عزیز، اگر وارد سایت بلک فارست لبز بشیم که روی مدل فلاکس کار میکنه و قسمت و روی این تصویر که لوگوی سایت هاگینگ فیس هست که بزرگترین سایتی هست که مدل های هوش مصنوعی رو داخلش قرار میدن کلیک کنیم، اینجا حجم این فایل رو ببینید 23 گیگابایته. برای اینکه مدل های هوش مصنوعی اجرا بشن باید این حجم عظیم داخل حافظه ویرم و رم کامپیوتر به صورت مشترکاً لود بشه. یعنی 23 گیگ 24 گیگ داخل حافظه گرافیک شما لود بشه. خب همونطور که میدونید 90% گرافیک های بازار حجمشون 8 گیگ الی 12 گیگه و افراد کمی گرافیک های مثل 3090 یا 4090 دارن. پس ما با این مدل حجم باید چه کار کنیم؟ در زمینه هوش های مصنوعی یه تکنیکی وجود داره به نام کوانتایزیشن. حالا این کوانتایزیشن چی هست؟ یه سری تکنیک هست که با استفاده از اون میان دقت مدل هوش مصنوعی رو کم میکنن بدون اینکه کاهش محسوسی در کیفیتش داشته باشه. اگه بخوام به زبان خیلی ساده بهتون توضیح بدم، شما هر مدل هوش مصنوعی رو مثل یک جعبه پر از اعداد تصور کنید. میان چه کار میکنن؟ میان میگن مثلا از این قسمت میایم دقت اعدادمون رو کاهش میدیم. همه این اعدادها حذف میشن و یک مدل جدید تولید میشه. مثلا به این مدل جدید میگن FV8. اگر این FV16 باشه مثلا میگن FV8 و حجمش مثلا میشه 10 گیگ. حجم این مثلا بوده 16 تا 20 گیگ، حجم این میشه 10 گیگ. بازم میگن مثلا حجم این زیاده، میان چیکار میکنن؟ باز دقتش رو این بار از اینجا کاهش میدن. این کاهش دادنه به اندازه‌ای است که اندازه کیفیت خروجی مطلوب باشه. یعنی زیاد نگران نباشید که مثلا ای بابا من اومدم مدل FPS رو دانلود کردم کیفیتش نصف مدل FV16 است. من الان خروجی FV8 FV16 و مدل 4 بیتی رو نشون میدم، میبینید که زیاد تفاوتی با هم ندارن. حالا مثلا شما این سه تا رو در نظر بگیرید. سه تا مدل، مثلا این 16 بیتی، مثلا این 8 بیتی و مثلا این هم 4 بیتی. یه مدل دیگه وجود داره به نام مدل NF4. تو مدل NF4 اگر بخوام باز خیلی ساده به شما توضیح بدم، اومدن دقت یه سری بخش‌ها رو کاهش دادن و دقت یه سری بخش‌ها رو دست نزدن. مثلا تصور کنید که اومدن گفتن این گروه از اعداد مثلا دقتشون اینقدر باشه، اما این گروه از اعداد مثلا دقتشون 4 بیتی باشه. به خاطر همین مدل NF4 خیلی مدل خوبیه و کیفیت خروجیش تقریبا هم اندازه مدل 8 بیتی هست. حالا میخوام خیلی ساده آموزش نصب فلاکس رو بهتون بدم. ببینید اینجا من یه سری توضیحات میدم برای دوستانی که دوست دارن کاملا همه چیز رو متوجه بشن. اما اگه دوست ندارید میتونید این قسمت رو بزنید جلو. من دسته‌بندی کردم: آموزش نصب فلاکس برای سیستم‌های ضعیف، آموزش نصب فلاکس برای سیستم‌های متوسط و قوی. خب اول اومد یه نسخه فلاکس اصلی منتشر شد که حجم بسیار بالایی داشت و برای همه کامپیوترها مناسب نبود. یه سری از افراد اومدن چیکار کردن؟ اومدن این مدل فلاکس رو، مدل فلاکس اصلی رو به مدل‌های مختلف تبدیل کردن و همینطور کوانتایز کردن که بدون افت کاهش کیفیت محسوس بتونه روی کامپیوترهای مختلف اجرا بشه. یه فرمتی که فلاکس رو تبدیل کردن فرمت گیگاف بود یا فرمت گاف و شما کافیه که به آدرسی که من توی دسکریپشن نوشتم برید، یه فایل رو دانلود کنید و یه فایل VAE رو دانلود کنید و
2 تا فایل تکست انکودر. اینا رو که دانلود کرد این 4 تا فایل رو میکشید داخل پوشهایی که بهتون میگم و تمام. فلاکس اصلی هم به همین شکل است که مناسب سیستم‌های خیلی قویه، یعنی گرافیک شما مثلا بالای 16 گیگ باشه و رمتون هم بالای 32 گیگ باشه. شما کافیه که فایل فلاکس اصلی رو دانلود کنید و یک فایل VAE و 2 تا فایل تکست انکودر و تمام. فلاکس NF4 همونطوری که تو توضیحات قسمت کوانتایزیشن گفتم یه نسخه کوانتایز شده است که یه ویژگی منحصر به فرد داره. اونم اینه که بعضی از قسمت‌هاش دقت بالاتری داره، یعنی از 4 بیت بیشتره، و بعضی از قسمت‌هاش دقت پایینتری داره که برای کامپیوترهای متوسط هست، سری 3000 که شامل 3050 3060 3070 3080 و 3090 میشن و سری 4000 که گرافیک‌های 4060 4070 4080 4090 اینا شاملشون میشه. به صورت کلی مدل NF4 روی گرافیک های کار میکنه که از یک تکنولوژی پشتیبانی میکنن. اسم اون تکنولوژی از کودای ورژن 11.7. از این ورژن باید بالاتر باشن که بتونه مدل NF4 رو اجرا کنه که همه گرافیک های سری 3000 به بالا و 4000 به بالا از این تکنولوژی پشتیبانی میکنن. پس فلاکس NF4 برای گرافیک های متوسط هست که حداقل حافظه ویرمشون 6 گیگ هست و همینطور به بالا. و رم شما هم حداقل باید 16 باشه و همینطور به بالا. کمتر از این باشه براتون مشکل ایجاد میکنه. نصب فلاکس NF4 خیلی ساده است. شما کافیه فقط یک فایل رو دانلود کنید بکشید داخل فرج و تمام. خیلی آسونه. کیفیت NF4 هم خیلی خوبه. فلاکس F8 هم یه نسخه کوانتایز شده دیگه است که حجمش حدوداً 12 گیگابایت هست. کیفیتش یه ذره از NF4 بالاتره. اصلا محسوس نیست تفاوت کیفیتشون، یعنی شما 2 تا عکس بهتون بدن خیلی سخته بتونید تفاوت NF4 و F8 رو متوجه بشید. حجم این دوتا مساویه، یعنی NF4 و F8 با هم مساویه، اما تفاوتی که دارن اینه که سرعت F8 روی سیستم‌های ضعیف خیلی کمتر از NF4. پس اگر کامپیوتر شما متوسط هست، سری 3000 به بالاست، من پیشنهاد میکنم که از NF4 استفاده کنید. مدل F8 هم مثل مدل NF4 نیاز به فایل VAE و تکست انکودر نداره. خیلی آسون. شما کافیه که یه فایل رو دانلود کنید بکشید داخل. حالا بریم سراغ فرمت گاف. فرمت گاف همونطور که بهتون توضیح دادم اومدن چیکار کردن؟ اومدن فلاکس رو تبدیل کردن به فرمت گاف. خود این فرمت گاف چندین مدل مختلف هست. برای انواع رم‌های مختلف ورژن‌های کوانتایز شده مختلفی وجود داره. خب پس چی شد؟ یه جمع‌بندی کنیم. فرمت گاف چندین تا نسخه وجود داره ازش که برای رم‌های مختلف هست. فرمت NF4 کلا یه فایل شما میتونید دانلودش کنید و تمام، و فلاکس F8 هم کلا یه فایله. حالا بین اینا ما کدوم رو انتخاب کنیم؟ ببینید اگر کارت گرافیک شما خیلی ضعیف باشه، یعنی مثلا حافظه گرافیکتون 4 باشه، البته این ضعیف بودن به معنای این نیست که کارت گرافیک بدی دارید. مثلا ویرم 4 داشته باشید اکثر بازی‌ها روش اجرا میشن، اما در مقیاس هوش مصنوعی کارت گرافیک‌های زیر 8 گیگابایت یه جورایی ضعیف حساب میشن. پس اگر کارت گرافیک شما زیر 6 گیگابایت 8 گیگابایت هست، برین سراغ نسخه گاف. فلاکس اصلی هم که اگر 4090 و 3090 دارین برین سراغش. فلاکس NF4 اگر کارت گرافیک شما انویدیاست و سری 3000 و 4000 هست میرین سراغش، یعنی 3060 3070 3080 3090. البته 3090 چون خیلی قویه دیگه ما نمیایم روش NF4 نصب کنیم. ببینید دوستان عزیز، اگر کارت گرافیک شما خیلی ضعیف باشه ما مجبوریم بریم سراغ نسخه گاف. خیلی ضعیف منظورم اینه که مثلا ویرم گرافیک شما 4 باشه. البته اگه گرافیک قدرتمند هم داشته باشیم باز هم میتونیم بریم از یکی از کوانتایزهای بالاتر نسخه گاف استفاده کنیم. اجازه بدید من فایل‌های مختلف نسخه گاف رو بهتون نشون بدم. میریم داخل گوگل سرچ میکنیم فلاکس. شما میتونید سرچ کنید، میتونید آدرسش هم از داخل دسکریپشن بردارین، فرقی نمیکنه. من آدرس همه رو داخل دسکریپشن قرار میدم. همین اولی یا دومی هیچ فرقی نمیکنن. من بازش میکنم. اینجا قسمت فایل اند ورژن روش کلیک کنید. ببینید نسخه های مختلفی میاره. این F16 که نسخه اصلیه، میبینید حجمش هم دقیقاً همون اندازه است، تقریبا 24 گیگ. اما اینا ببینید نسخه های مختلف کوانتایز شدن که Q8 بالاترین کیفیتشون هست تو نسخه های گیگاف. اما اگه مثلا اندازه ویرم گرافیک شما 4 گیگابایت باشه، شما همین Q2 یا Q3 رو نصب میکنید که تست کنید. کیفیتشون خیلی پایینتر از بقیه این نسخه هاست. ببینید حجمشون رو، مثلا این 4 گیگابایت حجم داره، این 5 گیگابایت، این 6 گیگابایت، این 7 گیگابایت. همینطور با توجه به حجمی که دارن برای سیستم‌های ضعیف‌تر مناسب ترن. پس اگر شما مثلا یک گرافیک 4 گیگابایتی دارین و میخواین صرفا تست کنید، میتونید این Q2 یا Q3 رو دانلود کنید.
حالا این Q4 هم ممکنه کار کنه. اگر گرافیک 6 گیگابایتی دارین میخواین سرعت بالاتری داشته باشید، میتونید یکی از این 4 بیتی ها رو دانلود کنید، یکی از این سه تا رو. اگر گرافیکتون قدرتمند هم هست، حالا این سه تا Q5 هم میتونن کار کنن، به شرطی که رمتون بالاتر باشه، مثلا رمتون 16 گیگابایت به بالا باشه. آخرین ورژن کوانتایز شده گیگاف فلاکس این Q8 هست که کیفیتش یه مقدار از این FP8 و NF4 بالاتره، ولی متاسفانه سرعتش کمتره. مثلا من که گرافیک 3070 دارم، یه عکس 1024 در 1024 پیکسلی با فلاکس NF4 حدوداً 50 ثانیه طول میکشه تا تولید بشه. با فلاکس FP8 حدوداً 1 دقیقه و 10 ثانیه الی 20 ثانیه و با فلاکس Q8 حدوداً 1 دقیقه و 30 ثانیه. فلاکس Q8 یه مقداری کیفیتش از این دوتا پس بالاتره. من برای 3070 توصیه نمی کنم. مثلا 3080 یا 4080 دارید، میتونید برید از Q8 استفاده کنید، یا اگه زمان زیاد براتون مهم نیست میتونید روی انویدیا 3070 هم از فلاکس Q8 استفاده کنید. یه نکته ای که در مورد این فلاکس NF4 وجود داره، فقط برای کارت گرافیک های انویدیا مناسبه. یعنی کارت گرافیک AMD داشته باشید با فلاکس NF4 نمیتونید کار کنید، باید برید یکی از این نسخه های گیگاف رو نصب کنید. حالا بریم تفاوت خروجی نسخه های مختلف فلاکس رو با هم ببینید و شما متوجه خواهید شد که چقدر تفاوت کمی با هم دارن. خب اینجا ما تفاوت سه نسخه NF4 Q8 گاف و F16 رو داریم. F16 که دیگه تقریبا بالاترین کیفیتش هست، یه ورودی یکسان به همه‌شون داده شده. همونطور که میبینید واقعا تفاوت زیادی بین خروجیاشون وجود نداره و هر سه تا کیفیت خوبی دارن. اگر بیشتر هم زوم کنید ممکن حتی خروجی NF4 رو بیشتر دوست داشته باشید. زیاد تفاوتی با هم ندارن. بریم یه نمونه عکس دیگه ببینیم. خب اینجا میبینید خروجی NF4 با Q8 و F16 یه مقداری متفاوته و گفته یه دختر مثلا با گل بساز. میبینید که نسخه Q8 و F16 به هم شبیه هستن، ولی NF4 یه مقداری تفاوت داره و به نظر من اینجا Q8 و F16 بهترن. توی تولید عکس انیمیشنی هم همونطور که میبینید NF4 شباهت بیشتری به F16 داره و این یه مقداری متفاوت تره تا این دو نسخه. یه عکس فضایی تولید کردن. به نظر من کم حجم ترین نسخه یعنی NF4 از این دوتا بهتره. حالا باز سلیقه‌ای هست، ولی ببینید توی نسخه NF4 این سیاره مثلا سیاره کوچیکه پشت این سیاره بزرگی قرار گرفته، یه مقداری طبیعی تره. توی این دو نسخه جلوشه. حالا باز سلیقه‌ای هست، میگم بستگی داره که شما چی رو دوست داشته باشید. مثلا اینجا یه زائده اضافی وجود داره، حالا معلوم نیست توی ورودی که به هوش مصنوعی دادن چه چیزی ازش خواستن، اما این به نظر میاد یه زائده اضافی هست. اینجا هم ببینید NF4 خیلی تفاوت با اون دوتا داره. پس به صورت کلی حجم بالاتر مدل به معنای خروجی بهتر مدل نیست. درسته یه مقداری طبیعتاً بهتره، اما اونقدر نیست که ما ناامید بشیم بگیم نه من اصلا فلاکس رو روی سیستمم نصب نمی‌کنم. اگر گرافیکتون 3060 3070 به بالاست، شما میتونید همه این نیازهاتون رو با فلاکس برطرف کنید. خب بریم سراغ آموزش نصب فلاکس. سه حالت سیستم وجود داره، یا سیستم شما ضعیفه یا متوسطه یا قدرتمنده. من اول میرم سراغ آموزش نصب فلاکس روی سیستم‌های متوسط، یعنی سری 3000 به بالا، گرافیک‌های 8 گیگ تا 16 گیگ. ببینید من برای سیستم‌های متوسط نسخه NF4 رو توصیه میکنم. چرا؟ چون هم سرعت خیلی خوبی داره و هم نصبش خیلی آسونه. شما کافیه که برید یه فایل رو دانلود کنید، آدرسش رو داخل دسکریپشن میذارم و بعد از اینکه دانلودش کردید بکشید داخل پوشه فورج و تمام. بریم این کار رو انجام بدیم. داخل گوگل سرچ میکنید دانلود فلاکس NF4، این سایت رو باز میکنید و اینجا روی این کلیک میکنید و این فایل ورژن 2 رو دانلودش میکنید. روی دانلود که بزنید فایل شروع میکنه به دانلود شدن. حجم فایلش هم تقریبا 12 گیگابایت هست. حالا اینجا 11 گیگابایت و 200 مگابایته. من قبلا دانلودش کردم، دیگه نمیام از اول دانلودش کنم. بعد از اینکه این فایلتون دانلود شد، شما کافیه که بیاین داخل پوشه فورج که اول ویدیو آموزش نصبش رو گذاشتم، بعد بیاین داخل قسمت وب یو آی، بعد داخل قسمت مدل و پوشه استیبل دیفیوژن قرارش بدید. من قبلا قرارش دادم. بعد از این کار کافیه که وارد پوشه فورج بشیم و روی ران کلیک کنیم. یه حدود 1 الی 4 دقیقه طول میکشه بسته به سیستم شما تا این نرم افزار فورج باز بشه. این چند دقیقه رو صبر میکنید تا مرورگرتون خود به خود باز بشه. همونطور که دیدید برای من بعد از 1 دقیقه خودکار محیط فورج رو باز کرد و شما کافیه که اینجا کلیک کنید و
فلاکس دیو نسخه NF4 رو انتخاب کنید. اینا باید خالی باشن و تمام نصب فلاکس به پایان رسید. کافیه که اینجا هرچی میخواید رو بنویسید تا عکستون تولید بشه. من به صورت آزمایشی عکس تولید میکنم. آخر ویدیو آموزش کامل کار کردن باهاش رو هم قرار میدم. مثلا من میخوام یه اتاق داشته باشم که روی یکی از دیواراش یه پورتال باشه به یه جنگل. مینویسم که a room with a magical portal on its wall to a jungle. من این ابعادش هم پایین‌تر میارم که سریع بسازه. میزنیم روی این جنریت و چند لحظه صبر میکنیم تا عکسمون ساخته بشه. خب همونطور که میبینید تو اولین نمونه‌ای که برای ما ساخت یه چیز نسبتا خوب تولید کرد دیگه. حالا من کافیه که مثلا یه مقداری روی این پرامپت کار کنم. در انتهای ویدیو کاملا به شما آموزش میدم که چجوری چیزای بهتری بسازید. اما اینجا صرفا برای آزمایش بود. خب بریم سراغ آموزش نصب فلاکس برای گرافیک‌های ضعیف. کافیه که داخل گوگل سرچ کنید دانلود فلاکس GGUF. دو تا نتیجه هست، روی هر کدوم کلیک کنید هیچ فرقی نمیکنه. مثلا من روی این کلیک میکنم و اینجا فایل اند ورژن کلیک میکنم. ببینید اگر گرافیک شما خیلی ضعیف هست، مثلا 4 گیگابایت 6 گیگابایت اینا، و شما میخواین صرفا تست کنید فلاکس رو، میتونید از این Q2 Q3 Q4 استفاده کنید. از این سه تا نسخه Q2 و Q3 کیفیتشون تقریبا پایینه، یعنی شما یه متن تایپ میکنید ممکنه خروجی اون چیزی که میخواید نباشه. این Q4 و Q5 کیفیتشون تقریبا مشابه و قابل قبول هست. یعنی شما اگر گرافیکتون 4 هست و رمتون مثلا 8 تا 16 هست، میتونید از این Q4 تا Q5 استفاده کنید. اما این Q6 اگه میخواین استفاده کنین توصیه میکنم گرافیکتون 6 به بالا باشه و رمتون هم 16. Q8 هم دیگه عملا برای گرافیکای ضعیف نیست، برای 3070 3080 اینا به بالاست. پس شما مثلا گرافیکتون 4 گیگابایت هست، میایین این نسخه Q2 رو دانلود میکنید. بعد از اینکه این Q2 رو دانلود کردید، شما نیاز به یک فایل VAE دارید و 2 تا فایل تکست انکودر. من آدرس لینک همه این فایل ها رو داخل دیسکریپشن میذارم، اما شما هم میتونید مثل من داخل گوگل سرچ کنید. مثلا سرچ میکنید که دانلود تکست انکودر فلاکس. داخل دیسکریپشن هم لینکش رو گذاشتم. اینجا که کلیک کنید و اینجا بزنید، شما باید این فایل رو دانلود کنید که نوشته کلیپ اولش و یکی از این سه نسخه. F16 حجمش بیشتره، 2 تا F8 داریم و حتما نیازی نیست که این نسخه تکست انکودر معادل نسخه اون فایل اصلی که دانلود کردید باشه. مثلا شما اونجا F8 رو دانلود کردید، اینجا میتونید F16 رو استفاده کنید. اما من توصیه میکنم که شما یکی از این F8 ها رو دانلود کنید. زیاد فرق این دو تا با هم نمیکنن، یکیشون رو دانلود کنید، این جدیدتره. بعد از اینکه این فایل و یکی از اینا رو دانلود کردید، میرید سراغ آخرین فایل. داخل گوگل سرچ میکنید دانلود فلاکس دیو و اینجا این file که نوشته ae.savetensor رو دانلود میکنید. این آخرین فایلی بود که شما باید دانلود میکردید. پس به صورت کلی شما یکی از این فایل های GGUF رو دانلود میکنید، یک فایل تکست انکودر و یک فایل کلیپ رو دانلود میکنید و یک فایل ae.savetensor. من لینک همه اینها رو داخل دیسکریپشن قرار دادم. بعد از اینکه این سه فایل رو دانلود کردید چیکار میکنید؟ میایین داخل پوشه فورج قسمت وب یو آی روی مدل کلیک میکنید و اینجا توی استیبل دیفیوژن اون فایل GGUF رو میکشید که قبلا دانلود کردید. من قبلا دانلودش کردم، انتخابش میکنم و میام داخل همون پوشه فورج وب یو آی مدل و پوشه استیبل دیفیوژن قرارش میدم. بعد از این میایم اون فایل تکست انکودرمون رو قرار میدیم، این کلیپ آی و فایل تکست انکودرمون رو انتخاب میکنیم و میکشیم داخل پوشه فورج وب یو آی مدل تکست انکودر که من قبلا کشیدمشون، دوباره نمیکشم. و در نهایت این فایل آخری که دانلود کردیم ae.savetensor رو
انتخاب میکنم و میکشم داخل وب یو آی، مدل و پوشه VAE که قبلا باز کشیدم و این کار رو انجام نمیدم و تمام. کار نصب فلاکس برای سیستم های ضعیف به پایان رسید. خب کافیه که بیاین اینجا روی ران کلیک کنید، یه چند لحظه صبر میکنید تا محیط فرج باز بشه. ممکنه تا 4 دقیقه طول بکشه، بستگی به سیستم شما داره. ممکن هم هست خیلی زودتر باز بشه. چند لحظه صبر میکنیم تا این کارش تموم بشه. خب حالا اینجا چیکار میکنیم؟ اینجا روی این کلیک میکنیم و اینجا این فایل GGUF رو انتخاب میکنیم. بعد روی این VAE تکست انکودر کلیک میکنیم و این سه فایل رو انتخاب میکنیم و تمام. حالا من اینجا یک ورودی می نویسم، مثلا a dog with a black hat. روی جنریت کلیک میکنم تا عکسمون ساخته بشه. دفعه اولی که هر مدلی رو ران میکنید یه مدت زمانی طول میکشه تا عکستون رو بسازه. چرا؟ چون داره اون فایل مدل رو از داخل دیسک میخونه و داخل رم و کارت گرافیک شما قرار میده. به خاطر همین بار اول ممکنه 2-3 دقیقه طول بکشه. البته اگه حافظه کامپیوترتون SSD باشه این اتفاق زودتر میفته، اما از من چون HDD هست یه مقداری بیشتر طول میکشه. ببینید دوستان، خروجی عکس ما اون چیزی که می‌خواستیم نبود. دلیلش هم اینه که حجم مدل ما خیلی پایینه. شما حجم بالاتری رو دانلود کنید، کیفیت مطلوب‌تری رو دریافت می‌کنید. الان مثلا من این ورودیمو یه مقدار تغییر بدم، ویر احد. ببینیم خروجی بهتری به ما نمیده. ببینید این خروجی کم هشترین نسخه فلاکس هست. اصلا کلاهی براش نذاشت. من هر چقدر تلاش کردم کلاهی براش قرار نداد. یعنی خیلی وقتا اون چیزی که بهش ورودی میدین داخل عکس خروجیتون نیست. پس من توصیه نمی‌کنم از این Q2 استفاده کنید مگر اینکه گرافیکتون خیلی ضعیف باشه. بریم سراغ آموزش نصب فلاکس روی کارت گرافیک‌های متوسط و قدرتمند. برای نصب فلاکس روی کامپیوترهای قدرتمند شما چند تا کار میتونید انجام بدید. اولین روش اینه که شما دقیقاً بیاین همون مراحل نصب فلاکس روی کامپیوتر ضعیف رو طی کنید، فقط به جای دانلود این چند تا بیاین از این Q8 استفاده کنید. هم سرعت مناسبه، هم خروج خیلی خوبه. یا اینکه میتونید داخل گوگل سرچ کنید دانلود فلاکس FP8، اینجا روی این کلیک کنید و اینجا روی این بزنید و اینجا بیاین این نسخه FP8 رو دانلود کنید و بریزید داخل پوشه مدل قسمت استیبل دیفیوژن و تمام. دیگه هیچ کاری نیازی نیست بکنید، کافیه که بیاین اینجا مثل بقیه بخش‌های آموزش روی ران کلیک کنید. این صفحه باز میشه. بعد از چند ثانیه هم این صفحه باز میشه و اینجا کافیه که شما روی این کلیک کنید و مدل FP8 رو دانلود کنید. دقت کنید که در مدل FP8 باید قسمت این VAE تکست انکودر خالی باشه. همونطور که اول آموزش گفتم نسخه FP8، FP16 و NF4 نیاز به VAE و تکست انکودر ندارن. و بعد ورودیتون رو می‌نویسید و روی جنریت میزنید و تمام. و اگه گرافیکتون قوی تر هست، مثلا 4090 و 3090 هست، حالا اگه کارت گرافیک شما 4090 هست مثلا و دوست دارید بالاترین نسخه رو دانلود کنید که به نظر من نیاز نیست، همون نسخه های Q8 و FP8 کافی هستن، کافیه که داخل گوگل سرچ کنید دانلود فلاکس دیو. اینجا که نوشته بلک فارست لبز فلاکس دیو روش کلیک میکنید و این فایل 23 گیگابایتی رو دانلود میکنید. بعد از اینکه دانلودش کردید میایین داخل وب یو آی، همون مسیری که چند بار گفتم، مدل، پوشه استیبل دیفیوژن قرارش میدید و داخل پوشه تکست انکودر و VAE هم فرقی نمیکنه. همون چیزی که در بخش آموزش نصب فلاکس روی سیستم های ضعیف توضیح دادم رو قرار میدید، یعنی فایل کلیپ و فایل تکست انکودر.
این آموزش تموم شد. در این آموزش من سعی کردم همه چیز رو در مورد نصب فلاکس توضیح بدم. در آموزش بعدی 0 تا 100 کار کردن با مدل فلاکس رو توضیح میدم. اگر قسمتی از آموزش براتون گنگ بود ویدیو رو کامل نگاه کنید، یا اینکه میتونید داخل بخش کامنت ها سوال بپرسید. حتما پیج ما رو سابسکرایب کنید. قرار آموزش‌های خیلی بیشتری در زمینه هوش مصنوعی قرار بدیم و سعی میکنم خیلی دقیق و جزئی آموزش بدم که همه موارد رو متوجه بشید. در آموزش بعدی قرار 0 تا 100 کار کردن با محیط فورج رو آموزش بدم. حتما ما رو سابسکرایب کنید. امیدوارم موفق باشید.